به همین دلیل آدم‌های خوب حکمرانی بکنن دشمن بیشتر دارن. نادر حسادتی که تو یه عده‌ای هست دیگه، مخصوصا نخبگان و خواص جامعه. امیرالمومنین یک کلامی دارن، میفرمایند این مردم به ولایت هر کسی جز من راضی تر بودن. یه نامه‌ای نوشتن، آخه پرسیدن شما آخه با نسبتتون با برخی دیگر از خلفا چیه؟ فرمود الان وقت این سوال تو این بحران، بعد نوشتن در این حال 10 نفر رو شاهد کردین رو بخوانید بر مردم و بعد قصه رو شرح دادن. و فرمودن مردم ولایت هر کسی رو راضی بودن جز من. خیلی حرف مهمیه. خوبا حاکم نباشن خیلی از دعواها میخوابه. این حرفا رو از کنارش رد نشیم، خواهش میکنم. اگه وقتی خوبی‌ها رو نبینی و نفهمی چی؟ بازم حسادت بکنی؟ نه، اینا معمولا حسادتاشون وقتی شدید میشه که میدونن خوبه. بذارید صریح بگم، یه نفر خیلی مقاله ضد بلاد فقیه مینوشت، میگفت من خودم وظیفه میدونم و مینوشت، روزنامه داشت و اینا، میگفت من توی این کشور عالمی روشنفکرتر و زاهدتر و شجاعتر از مثلا رهبری نمیشناسم، ولی من نمیتونم تحمل کنم. اسم حسادت رو نمی آورد، اون حسادت خودش رو تئوریزه میکرد، چون باهوش روح بود. این کار حسادت دیگه، باهوش بود، تئوریزه میکرد. خب مرحله آخر حسادت دیدیم چقدر شدید شد. حسادت اگر معنوی باشه، مخصوصا ولی خدا بیاد سرپرست بشه، این مرحله آخرش دیگه کشنده است. اگر این مرحله آخر بشه باید ولی خدا رو کشت، باید رو به قتل رسون. مرحله آخر چیه شما حدس میزنید؟ از اینکه او ولایت داره بالاتر یه چیزی منو دق مرگ بکنه که فرزندان او؟ نه، او وقتی ولایت داره اگه بشه باهاش رفیق شد، یه چیزی بماسه به آدم، باز خوبه. اما اگر یه کمی گوش تلخ باشه، بری پیش شمع و خاموش بکنه، این دیگه شمشیر کشیدن تله و زبیر. ما باید علی رو بکشیم. و امیرالمؤمنین در مقام خلافت گوش تلخی میکرد. یه دفعه اومد بیت المال رو مساوی تقسیم کرد. آقا این هیچ کس نمیشه باش رفیق بشه، یه باندی درست کن، اون باند نگه دارن حکومتت رو، دم اونا رو ببین لااقل. تو یه دونه رفیق برای خودت نمیگذاری. توجه فرمودید چی شد؟ لشدت عدله شاید از اینجا همین منظر میشه بهش نگاه کرد. ریشش بحث حسادته که این بیان میشه، پوسته ظاهریشه. آقا شما به حکومت رسیدی، اینجا من اینجوری نوشتم، اگر به اصطلاح بنا شد که رئیس ما باشه و اجباری بود، امیرالمومنین چند وقت پیش چی فرمود؟ از دست قضا حکومت دست من افتاده و الا نمیگذاشتن. در اون نامه‌ای که به معاویه نوشت این رو فرمود. خب حالا دست شما افتاده، یه کمی با ما کنار بیا. با هیچ کس کنار نمی اومد. نگهدار اینا به دردت میخورن. ابدا. از این بدتر وضعیتی بود که رسول خدا به وجود آورد. رسول خدا هم نه یک رفیق برای خودش نه برای علی نگه داشت. نه این فکر نکنیم که رسول خدا مهربون بود، امیرالمومنین گوش تلخ بود. همه میدونستن ایشون وقتی خشن هست می اومدن شکایت میکردن آقا امیرالمومنین خشن رفتار میکنه. بعد میفرمود لا تشکو علیاً، شکایت نکنید از علی ابن ابی طالب، انه خشن فی ذات الله، او در راه خدا این خشونت رو داره. من موندم رسول خدا چرا یه باندی برای خودش درست نکرد؟ از روز اول هر کی میومد باش پیمان ببنده میگفتن خب انا شریک، میفرمود نه. و اصلا خیلی ها رو تاروند. 13 سال طول کشید به خاطر همین گوش تلخی بود. اینجوری حسادت معنوی شدید میشه.